تو مانندی زمین یکتایی مادر، تو مانندی زمین تنهای مادر. اولاترین چیزی که بین زمین و آسمان وجود دارد این مادر است. بزرگان عالم گفتند مادر بزرگترین آفریده پروردگار است که با یک دست گهواره با دست دیگر دنیا را می جنباند. گردون صفا ندارد، چشمش ضیا ندارد. گر در زمین نباشد نور و ضیای مادر. مهر من، دنیای من این مادر است. گنج من، رویای من این مادر است. مهربان و غمگسار و خاکسار، گوهری جویای من این مادر است. اساس قسمت آدم تو هستی، تمام هستی عالم تو هستی. تو آخر مادری، نامت عزیز است. تمام حرف و پیغامت عزیز است. با عالم قهرمانی داده ای تو، بزرگان جهان را زاده ای تو. اگر فرزندها قدرت بدانند، تو را در کرسی زرین نشانند. با دل قوت، با چشمان نور هستی. نظر ناگیر هستی، زور هستی.